خاطرات قدیمی یادت افتاده؟ یواشکی میرفتی دیدنش؟ وقتی هنوز به این چیزا فکر میکنی پس من چرا اینجام؟ وقتی اونو فراموش نکردی پس چرا با من ازدواج کردی؟ اشتباه کردم. واقعیت اینه که مونا این روزا فکر میکنم خیلی اشتباه کردم. مردم چرا ازدواج میکنن؟ منم واسه بچه، واسه خوشحالی، واسه آرامش ازدواج کردم. ولی اگه میدونستم که بعدش تو تبدیل به جاسوس هم میشی هرگز این کارو نمیکردم. اگه میدونستم که شب و روز دنبالم راه میافتی این کارو نمیکردم. یه چیزی آویزه گوشت کن. من اونو دوست دارم، دوست داشتم و دوست خواهم داشت.